کلانتری انقدر خودش فیلم میگادن دیگه حوصله فیلم دیدن نداره. شما حق نداری به گرفتاری مردم اینجور نگاه بکنی. کی شکایت کرده؟ کارگرا؟ بابا من که گفتم دردسر کارگرا مقطعیه، زود میگذره. خودتون رو به اون راه نزنید، برادرزاده محترمتون رو میگم. یه دعوت به کاره، جوابشم یا آره است یا نه. شما خودتونم میدونین کیوان این روشو پیش گرفته که خودش رو به من نزدیک‌تر کنه. من تا به حال تو زندگی به هر چیزی که خواستم رسیدم. من هر چیزی نیستم. عکستون انداختم مجله خانه مهر با فرشتگانی از جنس بهار. این گزارش قرار بود مختص خانه مهر باشه، عکسو بدون اجازه چاپ کردن. اشکالی نداره. اتفاقا اگه در مورد کار و مسئولیت شما هم اشاره می‌کردن حتی بهتر. اگه دختر من زنده می‌موند الان هم سن و سال شما بود. پدرم با کار ما مخالفه، دوست نداره دخترش تو کلانتری کار کنه. منم عاشقشم، زندگیمه، بود و نبودم، اما عاشق کارم هم هستم. کی میگه این وابستگی بده؟ هر وقتم ازتون سوال کردم چرا، گفتیم مامانت اینطوری میخواد. تا وقتی یادم میاد این حضور دست شما بود که شروع هر کار سختی رو برام راحت کرد. هوا اینجا سنگینه برام، دیر نکن. من میخوام شکایت کنم. چی؟
ببخشید، من میخواستم چند تا راهنمایی ازتون بگیرم. در چه مورد؟ اختلاف خانوادگی. تشریف ببرید باید مشاوره. امید جان دیگه سفارش نکنم، بعد جفت موبایل ها رو بگیر تا جواب دادم به من خبر بده. باشه چشم. اتاق جناب سرنگ. چشم. ببینم بینم. گفتی اسمت عسله؟ بله. میدونستی خودت هم مثل اسمت خیلی شیرینی؟ خیلی ممنون. ماشاءالله دختر خوشگلی داری. بله خیلی ممنون. این عکس رو کی گرفته؟ نمیدونم. اون الان باید تو خوابگاه دانشگاه باشه، اما من این عکس‌ها رو لای کتاباش تو خونه پیدا کردم. این عکس‌ها آتلیه‌ایه. از دوستاش کسی رو می‌شناسی؟ نه. لباس‌ها چی؟ لباس‌های خودشه؟ نه هیچ کدوم. به این کار علاقه داره؟ نمیدونم. بعد فوت باباش ما زیاد یکی به دو میکردیم با هم دیگه. من از اختش بر نمیام. لجبازه. حرف حرف خودشه. فقط حرف باباشو میخوند. اوضاع مالی شما؟ خوب الحمدلله. من آرایشگاه دارم. خدا رو شکر دستمون به دهنمون میرسه. پدر خدا بیامرزش هم کم برامون نذاشته. پس یه اختلافی بین شما هست، درست میگم؟ فرنگاری بیتا منو اذیت میکنه. دلم نمیخواد تا وقتی خودش خونه زندگی داره بره تو خوابگاه زندگی کنه. شرایط گرفتن خوابگاه رو داشته؟ بله. شناسنامهش صادر از شهرستانه. شما با عینک آفتابی راحتین؟ نمیخواییم برش داری؟ این کبودی زیر چشمتونم به این موضوع مربوط میشه؟ نه، این یه مسئله شخصیه. ببینین، شما با پای خودتون اومدین اینجا. این یعنی این که خیلی تحت فشارین، یعنی این موضوع خواب و خوراک ازتون گرفته. ولی اگه نخواهی سیر تا پیاز داستانو بر من بگین، کمک زیادی نمیتونم بهتون بکنم. این که یه تنه به قاضی برین و چند تا حرفم از دهن من راجب دخترتون بشنوین و با خیلی راحت برین خونه، چیزی رو حل نمیکنه. اگه میخواین کمکتون کنم، باید همه چیو به من بگین، همه چیو. ازش تماس گرفتم، امروز نیمه وقت بودم، نه معلمی نه مدیری. موبایل پدرش از شبکه خارجه، براش پیام گذاشتم. موبایل مادرش هم که خاموش. مادرش قبل فرانسه رفتن میتونه موبایل شده داده باشه به کسی؟ سرنگ اصلا شاید فرانسه نرفته باشم. اینا یه قصه دارن که بچه رو گذاشتم پیش مادر بزرگش. مگه چند سالشه؟ بالاخره میفهمیم. اسم مادر بزرگشو نمیدونست؟ نه. این هم مثل من مادر بزرگشو فقط عزیز جون صدا. چی شده؟ دواز؟ ببخش بابا. نه ترس عزیزم. آرومتر. شما چی کاره یا بابا؟ بسید آرومتر. بچه به جاشی کلانتر. زده تو بیار پایین. شما چیکار دارید می‌زنید؟ مگه اینجا قانون نداره؟ شکیبا. آقای عزیز، کار شما از اتاق من شروع میشه. اگه لازم شد اینجا میرسه. ببرش من. چشم. از رو رفتی؟ نشونت میدم. از رو رفتی؟ رو فعلا. آقا شما دهن به دهن نذارید. من کاری باش ندارم. دیگه میخوام نشونت بدم. نمیشه خودش.
ببخشید جناب سرک. اما نترسیدی که شوخی بودا. چیه؟ بوی ادکلن جدیدم اذیتت میکنه؟ داداش خدا بیا مرزت هیچ وقت ادکلن نمیزد، اما یه بارم این بوی گند رو نمیداد. زنم خدا بیا مرزتش. کلانتری چی کار داشتی؟ به خودم مربوطه. آخه تو چرا انقدر خیره سری زن؟ بابا من خاطرتو میخوام خیلی زیاد، چرا نمیفهمی اینو؟ باور کن اگه نمیشناختم این میگفتم یه ریگی بکف. خجالت بکش، ناسلامتی شما ابوی بچه ای منی. آخ خدا رحمت کنه داداشو، اون هنوز دستش از گور بیرونه. بابت بیتا منم مسئولم. مادرش هنوز نمرده که بخوای مسئولش باشی. ولی انگار مرده، اون گذاشته رفته، دیگه باهات نیست. چرا؟ بیتا بچه نیست، هر کاری دوست داشته باشه میتونه بکنه. حالا هم هوس کرده یه مدت پیش دوست داشت باشه، همین. آره راست میگی، شاید هم میدون خالی کرده که راحت باشی. راحت؟ تا هر کاری که دلت خواست بتونی من بکنی. من هیچ کاری نمیکنم. خوب رنگ دلبرم دلبر با این بابا رو انداختی. حرف دهنتو بفهم، هرچی من این چی نمیگم. ببین یه باری دیگه مصاحبه من بشی. چی کار میکنی ها؟ چی کار میخوای بکنی؟ شکایت میکنی؟ که شادم کردی؟ میدونم از کجا میسوزی، پس بسوز. ظاهرن امروز عزیز جون مادر بزرگ عسل با باباش پای تلفن بحثشون میشه. عزیز جون شروع میکنی یه سری گله گذاری کردن که منو ول کردین به امون خدا رفتین و خودتون یه طرفی و مادرش یه طرفه و این بچه گناه داره و عاقتون میکنم و از این حرفا. و متاسفانه حسنم میشنوه. یعنی جدی جدی تمام این حرفا رو یه دختر 7-8 ساله برای شما تعریف کرده؟ بله. بعدش هم عزیز جون حالش بد میشه، زنگ میزنه اورژانس، میان عزیز جون میارن بیمارستان. و تو عزیز جونو میخوابونن تو بیمارستان، بلند میشه میاد کلانتری که از پدر مادرش شکایت کنه که یعنی عسل و عزیز جونو دوست ندارن و کاری کردن که عزیز جون بیفته گوشه بیمارستان. امروز هر کاری داری ول میکنی، فقط میچسبی به کارای این عسل خانم. من؟ ببخشید جام سرنگ، اگه اجازه بدین بهرامی رو میفرستم بیمارستان تحقیق. من خودم دو تا پرونده دارم که شکیبا، گفتم فقط کار خودته. بله چشم، بس من با اجازتون میرم بیمارستان. بیمارستان برای چی؟ ما حتی نمیدونیم عزیز جون کیه، بعد شناساییش کنیم. خیلی خوب، تو برو بیمارستان، ما هم سعی میکنیم پدر مادر این بچه رو پیدا کنیم. اصل کوچولو که میگه مادرش اصلا ایران نیست، فرانسه است. بچه ها اطلاعاتشو گرفتن، اگر اسم و مشخصات درست باشه مادرش 3 ساله که از ایران خارج نشده. پس اون خطی که توی کیش فعاله احتمالاً مال خودش، که هنوزم خاموشه. من براش پیغام دادم، بهتر عجله کنی. عجله. دیگه چیه؟
نه گفتم نه، بعدم بذار بیام خونه با هم حرف میزنیم. خب بهتر اثر خانم چند ساعتی پیش شما بمونه، من بالا جلسه دارم، حتما حوصله‌اش سر میره. چشم جناب سرهنگ. فعلا. عسل. خدافظ. خدافظ. خب چایی که میخوری؟ نه. پس چی میخوری؟ چی دوست داری برات بیارم الان؟ من عزیزمو میخوام. اون که بله. شیطون معلوم عزیز جونه تو خیلی دوست داری ها. من بعد از خدا عزیزمو دوست دارم. پس مامانت چی؟ مامانت یا عزیز کدوم؟ من مامانمو دوست ندارم. بیتا جان گوشی رو بردار ماما. بیتا گوشی رو بردار. سرت گرمی چه کاریه که جواب منو نمیدی؟ گوشی رو بردار لطفا. یعنی عموت اینقدر گوشاتو پر کرده که دیگه حتی حاضر نیستی صدای مادرتو بشنوی؟ برگرد خونه بیتا، تو رو خدا برگرد خونه مادر. الو فرشته جان سلام. خوبی؟ خسته نباشی عزیزم. اوضاع چطوره؟ خب نه چیزی نیست. ببینم خانم فرهمند و دلارام سر وقت اومدن؟ سرتون شلوغ یا خلوت؟ خیلی خوب باشه. خودت به کارا میرسی؟ نه هیچی، فقط میخواستم ببینم اگه تو به کارا میرسی. من قراره با بیتا یه جایی برم، اینی که گفتم دیگه امروز نیام. آره باشه مطمئن؟ باشه عزیزم، خسته نباشی، فدات شم. کاری داشتی به من زنگ بزن. نه خداحافظ.
بفرمایید. حالتون اصلا خوب نیستا؟ اینقدر گرفتار بودم اصلا متوجه نشدم بچه یه کجا غایب است. خانم شما که دیدین اصل تناست، چجوری ممکنه ولش کرده باشیم؟ به امان خدا. شرمنده یه لحظه غافل شدیم. جونم چیزی شده؟ دلم درد میکنه، میخوام برم پیش عزیزم. الهی قربونت برم. باشه تو فعلا مشقتو بنویس تا سرت گرم بشه، بعد ببینیم چی میشه. اصلا کاش پیش عزیزم میموندم. حالا چی شد تو اینقدر دلبستی عزیز جونت شدی؟ مامان بابات کجا؟ بابام که همش مسافرته، هیچ وقت نیست، کاراش خیلی زیاده. مامانه چی؟ حال خالم بده، رفته پیشش فرانسه. پریشب زنگ زد، همش گریه میکرد، اونم قصه میخوره. تو که اینقدر مامان بابا تو دوست داری، پس چرا میخوای ازشون شکایت کنی؟ من نمیتونم پیداشون کنم، گفتم ازشون شکایت کنم شما برام پیداشون کنید، شما که هیچ کاری با ساعتم نمیکنید. نه عزیزم، ببین همکارای من دنبال کارت هستن، ما خیلی دوست داریم تو به پدر مادرت برسی، ولی یه خورده باید صبر کنی. حالا مشقتو بنویس تا همکارای من خبری خوب برات بیارم. باشه؟ ببخشید جناب سروان. جناب سروان نیستم. تشریف ندارم. کجان؟ بالا خدمت جناب سرهنگم. اه چه دختر خانم خوشگلی. وه وه. از اینکه به کارت اینقدر علاقه‌مندی خیلی خوشحالم. ولی یادت باشه که مسئولیت شما مشاوره و مددکاریه، نه بیشتر. جناب سرنگ، من که نمیخوام کاری جدای از حوزه مسئولیتم انجام بدم. مشاوره به قصد مصالحه وقتی کارسازه که اطلاع در مورد هر دو طرف کامل باشه و جزئیات پنهان و مشکوکی هم وجود نداشته باشه. خب یه مادری میخواد ازدواج کنه، دخترش ناسازگاری میکنه، این کاملا قابل درکه. حالا هم دختره یه مدتی رفته پیش دوستاش. جناب سرهنگ، دختره یه زندگی آروم و بی‌دردسر رو رها کرده. مادرش میگه حتی برای برگردوندنش ماهیانش رو قطع کرده. ولی دختره انگار نه انگار. یعنی توی چشم هم زدن استقلال مالی پیدا کرده. حتی برای خودش ماشین خریده. این یعنی اینکه یه چیزی ورای حس تلخش به ازدواج مادر اون اونجا نگه داشته. تمام چیزایی که شما دارین میگین برای اینکه یه قضیه ساده خانوادگی رو به یه پرونده پلیسی تبدیل بکنه کافی نیست. دختره زندگیش رو رها کرده، رفته خوابگاه با اون ضوابط سفت و سختش که خودتون میدونین، بعد افتاده دنبال کار مدلینگ با هزار تا پنهونکاری که خدا میدونه پشتش چه خبره. این همه کافی نیست؟ هر پنهونکاری الزامی عمل مجرمانه نیست؟ ولی یه کاسه زیر نیم کاسه این دختر هست. اگر حسم درست بگه و یه مسئله ناجوری اون وسط باشه، خیلی سراست و مستقیم نمیشه رفت سراغ قضیه. این پرونده ویژه است. ویژه نه، متفاوت، حداقل تا این لحظه. من قبل از اینکه بیام اینجا پرونده های مشابه رو تو مرکز مشاوره زیاد دیدم، بی خود نیست به این داستان حساس شدم. آتولیه، مدلینگ، بعدش درآمدهای خیلی زیاد. خودتون میدونین مدلینگ تو شرایط قانونی درآمد آنچنانی نداره، مگر اینکه یه چیزی پشتش باشه که مثل این قضیه ما ویژه است. به هر حال متاسفانه شواهد و ادله کافی وجود نداره که من بتونم اجازه این ماموریت رو به شما بدم، مخصوصا که این ماموریت عملیاتیه. بسیار خوب جناب سرنگ، ببخشید وقتتون رو گرفتم. شکیباست؟ الو؟ سلام جناب سرنگ، خسته نباشی، خوش خبر باشی. واقعا؟ کی؟ بیچاره عسل، ممنونم که خبر دادی. برگشتی مستقیم بیا دفتر من. خداحافظ. اتفاقی افتاده جناب سرهنگ؟ متاسفانه مادر بزرگ عسل فوت شده.
جون بریم پیش عزیز؟ میریم عزیزم. خودتون گفتید برم و برگردم میریم. بفرمایید. تغذیه هامونه آوردیم واسه عمو. من که میدونم خونه ای، درو واکن. یه پوماد گرفتم واسه زیر چشمت، کبودی زودتر خوب میشه. واکن میذارم دم درو میرم. آخه چرا انقدر اذیت میکنی؟ چرا انقدر لجبازی میکنی؟ چرا میخوای سر سال نشده یه ناپدری بذاری سر سفره دخترت؟ بالاخره داداش خدا بیامرزم مرده. من که نمردم، من خودم کوچیکتونم، هم خودت هم بیتا. خانواده ما آبرو داره، هنوزم که هنوزه تو و بیتا عضو خانواده ما هستی. نذار بی آبرویی بشه، بذار مسائل و مشکلات خانوادگی تو خود خانواده حل بشه. نگران بیتا هم نباش، من خودم باهاش صحبت میکنم. بیتا از عموش حرف شنوی داره. فعلا خداحافظ. ببخشید خانم، یه بچه 7-8 ساله آوردن اینجا. آوردنه؟ بله. از همکارای ما آوردنه؟ حتما دیگه. چیزی گزارش نشد. خانم ببخشید، یه دختر کوچولو 7-8 ساله آوردن اینجا امروز. اجازه بدید تا نوبتتون بشه رسیدگی. خانم منتظر چی بمونم؟ ببخشید آقا، دختر من آوردن اینجا، 7-8 سالشه، کوچیکه. سرش موردی نداشته. آقا ببخشید، یه دختر بچه امروز آوردن اینجا، اصل 7-8 سالشه. آقای محترم، دارم راجع به این بچه حرف بزنم. یه دختر بچه تو اتاق مشاوره است، اصل کوچولو. آقا تو رو خدا منو ببر اونجا. چرا سربان مادر؟ بفرمایید. خواهش میکنم، دختر من کجاست؟ مامان دخترم، شونت دلم خوبی؟ نکنونج منم همینطور قربونت برم الهی. دلم برات یه سر شده بود، یه سر جونم عزیزم.
نمیدادم چرا قرار نهارمونو به هم زدی. امیدوارم گرفتاریت کاری باشه و ربطی به بیتا جان نداشته باشه. شاید هم پاتوق اون تکراری شده و دیگه اون هیجان همیشگی رو برات نداره. به هر حال من که مشتاق دیدنتم. تنهایی اومدم اینجا نشستم با همون سفارش همیشگی، یه قهوه برای تو، یه قهوه ترکم برای خودم. قهوه خودمو خوردم، حالا نشستم جای تو و دارم خودمو میبینم که چقدر مشتاقم. فقط قهوت چقدر خوشمزه است. یادم باشه هر وقت قهوه سفارش میدم به نیت تو باشه. میفهممت، بیتارم میفهمم. خیالت راحت باشه، قرار به بودنه، بی توقع. بیشترش جایزه خداست به من. زیاد بی خبرم نذار. خداحافظ. شش ماهی که از هم جدا شدیم، قرار بود نذاری مسئله بفهمه. شما که میدونستین پدرش سفره، واسه چی گذاشتین رفتین کیش؟ من اونجا کار میکنم، توی مغازه شریکم. وقتی اسمستون رو دیدم خودم رو رسوندم فرودگاه. بلیتم نبود، مجبور شدم بلیت یه نفر رو دو برابر بخرم خودم رو برسونم اینجا. پدر اصل کجاست؟ اون موقع که من باش زندگی میکردم نمیدونستم کجاست. وای به حال الان. میدونین دخترتون برای چی اومده کلانتری؟ اومده؟ یا آوردینش؟ من فکر کردم شما آوردینش کلانتری. خیر، دخترتون با پای خودش اومده کلانتری تا از شما و پدرش شکایت کنه. وا، چه حرفا؟ جناب سرهنگ درست میگن. اتفاقا دخترتون به منم گفت خیلی از دست مامان باباش دلخوره، خواست باهاتون صحبت کنم. حالا میخواین چیکار کنی؟ شکایتشو به جریان بندازین و منو بابای نامردشو بکشین دادگاه؟ من که الان اینجام تازه. ببینید پدر نامردش که مثلا قیم بچه است الان کجا سرش گرمه. لطفاً رعایت کنید خانم. ببخشید من عذرخواهی میکنم، من اصلا حالم خوب نیست. طفلی عزیز جون خیلی زن خوبی بود، هیچ وقت به من بد نکرد. از همه مهمتر اصلا چجوری باید به اون بگم؟ اصلا تکلیفش چی میشه؟ باباش که اهل خونه زندگی نیست. شما که مادرشین، شما چرا نگهش نمیداری؟ چه فرقی میکنه؟ من نباید خیالم راحت باشه وقتی بچه‌ام پیش پدرشه؟ ببخشید شما توافقی جدا شدین یا؟ مجبورم جواب بدم؟ خیلی ممنون از حالا نگه داشتین. اجازه بدین میبرمش. تا همین حالا مزیت شده تو کلانتری. کجا میخواییم ببرینش؟ مگه شما نگفتین جزیره کیش هستین؟ مهم اینه که پیش منه، هر جا که باشه. گرمتر از آغوش مادر جایی رو سراغ دارین؟ چرا به دخترتون گفتین فرانسه این؟ میتونستین بهش بگین جزیره کیش هستین؟ جناب سروان شما یه استعلام بگیر. خب فرانسه بودم، تازه برگشتم. حتما اصل بهتون گفته که خالش اونجاست. منم رفته بودم دیدنش، الانم برگشتم. شما 3 سال ایرانو ترک نکردید خانم. مسائل شخصی من به شما چه ارتباطی داره؟ حتما صلاح بوده اینجوری بگم، حتما مصلحتی در کار بوده. جرم و جنایت که نکردم. بچه‌مو گذاشتم پیش مادر بزرگش، الانم که اینجا. بفرمایید. اجازه شب سرنگ. جناب سرنگ از پایین تماس گرفتم، مراجعه کننده داریم. اجازه میدین جناب سرنگ؟ بفرمایید. خدا نگهدار. خب الان باید چیکار کنیم؟ سلام. سلام. خیلی وقت منتظری؟ نه تازه رسید. بفرمایید در خدمتم. ببخشید. بفرمایید. خیلی ممنون. میشه خواهش کنم اینو بازش کنی؟ حتما. Thank you.
بفرمایین کنار. بچه‌م میخوام ببرمش. به قانون شما کاری ندارم. هیچ کس نمیتونه مانع من بشه. چشم حتما. ما مانعی رفتن شما نیستیم. ما میگیم شما تشریف داشته باشین. اینجا بگیم یه چایی، آب کنک، چیزی بزن میل کنین. من آب کنک میخوام. باید مجوز بدید. همراه هم نمیخوام. ما همراهی تو باید کنار بریم. من کنار بریم. میگم بچه‌م معرف کلانتری اینجا احترام میذاریم فکر کنن چه خبره. الان میرم جلو در زنگ میزنم میگم خودش خاندانش رو جلوشو بگیرن. سلام جناب سرنگ، پویا هستم. خانم حکمتی تشریف آوردن همون مورد خوابگاه دانشجویی و مدلینگ که خدمتتون گفتم. یه سری عکس آوردن که موردو داره حساس میکنه. یه مورد کاملا ویژه. ویژه نه، خاص. جسارت نباشه قربان، اما با عکسایی که من دیدم مورد دیگه مورد مدلینگ نیست. مورد کاملا مسئله داره، مدل به مدل، حرفه‌ای و رنگ و بارنگ. بسیار خوب، اول با تو بچه های اطلاعات صحبت کنم. مواردی هست که باید تا یکی دو ساعت با رئیس دانشگاه هماهنگ بشه. بعدش هم شکیبا و بچه های تجسس باید مأموریت شما رو پشتیبانی کنن. یعنی بالاخره اجازه دادی؟ فقط یادتون باشه که احساسات یه افسر پلیس باید با عقل و منطقش کنترل بشه. حتما یادم میمونه قربان. موفق باشید. متشکرم. خانم پناهی جو صبر کنی، باید با تون حرف بزنم. من حرفی با شما ندارم. خانم آروم باش، اینجا کلانتریه. میدونم شما نمیتونی بری. به خاطر این بیا بریم. همون بیا. حکم عدم صلاحیت مادر رو یکی از شعبات دادگاه خانواده صادر کرده. بله، و حکم میگه با استناد به پرونده مادر به خاطر عدم صلاحیت اخلاقی حق دیدن فرزندش رو نداره. متاسفانه هنوز پدرش پیدا نشده. بستگان درجه یک و دو هم تو تهران نداره. ضوابطو میدونم، فقط میخواستم خواهش کنم در صورت که شما موافقت بفرمایید و منع قانونی خاصی نداشته باشه این بچه رو امشب نفرستیم شیرخوارگاه. مصلحت نمیبینم. از اعتمادی که من دارید خیلی ممنونم. خداحافظ. شمسرم ببخشین، چی داری میگی؟ اگه اصلا نفرستیم شیرخوارگاه پس شب کجا میخوابه؟ شکیبا، کارت عالی بود. تشخیص در مورد شخصیت مادر اصل کاملا درست بود. دروغش درد داشت. یه دردی که فقط یه مادر میتونه تحمل کنه. اونم به قیمت این که یک کمی بچهش رو آروم کنه از ندیدنش. اینجوری بچهش تلخ نمیشه. دلگیر نمیشه از ندیدنش. راستشو بخواین من دروغشو میفهمم. بیشتر از خودخواهی عشق توشه. الان کجاست؟ چی بگم بهش که بتونه باورم کنه؟ گفتم فرانسم که حداقل نگه چرا نیومدی منو ببینی. من نمیتونم حتی چند ماه یه بار بدون حضور پدرش ببینمش. تا الان 5 بار برام مأمور آورده فقط به خاطر اینکه رفتم دم مدرسه بچه ببینمش، حالشو بپرسم. همین، تعهد دادم که دیگه بدون حضور پدرش نرم دم مدرسه. ولی پدرش هم ظاهرا خیلی مراعات شما رو کرده، هیچی به بچه نگفته، حتی طلاقتونو. از سیاستشه، میخواد خرم کنه، خفم کنه که بده کار بشم. که چی؟ که مدرک داره ازم. این زورگیری نیست، حق مادری ما ازم گرفته. ولی شما هم ظاهرا خطا کردین و پرونده محکومیت دارین. که شاکیش خودشه. من اون عین هم بودیم، لنگه هم، فقط اون زرنگ تر بود. از یه جای بازی رو گرفت دستش، منو محکوم کرد که مفت و مسلم بذارم و برم. جناب سروان، خواهش میکنم بذاریم من ببینم بچه رو. یه کوچولو.
قول میدم زیاد وقتتون رو نگیرم. اگه شما بخواین میشه. التماستون میکنم. بفهم. راحت بشین. بهرامی چند دقیقه ما رو تنها بذار. جناب سرنگ، کاری داشتین امن کردی میادم خدمتتون. نه، فقط میخواستم ببینم از اصل و مادرش چه خبر دارین. همین الان صحبت کردم، توی رستوران دارن غذا میخورن، تا یه ساعت دیگه هم میرسن. هیچی هم بهتر از این جشن مادر دخترانه نیست واسه اون طفل معصوم. خوبه. بالاخره با خانومت به کجا رسیدین؟ شکیبا، تو که اینقدر عاشق بچه ای؟ چرا با خانومت مخالفت میکنی؟ جمسنگ، من عاشق بچه نیستم. خدا اگه میخواست تو این 10 سال به اون میداد، حالا که نداده باش کنار میام. تو به این عسل که نگاه میکنی دلت پر میزنه. اون همه دختر بچه غریبه که 5-6 ساعت نمیشه شناختیش. من دلم براش میسوزه. دل سوختنم که غریبه و آشنا نداره جناب سرنگ. شکیبا، تو با خودت هم سر جنگ داری؟ میخوام یه چیزی رو بهت بگم. من اگه دخترم هم زنده بود بیشتر از حالا احساس پدر بودن نداشتم. اون موقع پدر بودم با حال خوب داشتنش، حالا هم یه پدرم، فقط با داغ نداشتنش. خدا رو شکر میکنم که این اجازه رو به من داد تا بتونم با چشمایی پدر به دنیا نگاه کنم. بفر. ممنونم. بفرمایید. خسته نباش. چه خبر جوزی؟ جناب سرنگ، با رئیس مدیر آموزش و مسئول خوابگاه دانشگاه هماهنگی لازم انجام شد. عالیه. بهتره جناب سروان پویا شروع کنه. جسارتاً فکر می‌کنی از عهده‌اش برمیان؟ فکر می‌کنم پویا ارزش این اعتمادو داشته باشه. بهتره تو هم آماده باشی. باید بهشون پشتیبانی بدی. خاطرتون جمع باشه جناب سرنگ.